رو ببره اونجا سیبه بکنیم. یه دن گردم که سوخته ها اونجا بکاریم. اونجا پنداخت راست میگی. هر موقع آب خواستیم رو بیارم. ماشاءالله همه جا شنگه. میگه برای قند خوبه. بخوریه. حالا اونجا بخوره چند تا مونده؟ 3 3 تا. آخه نه گفتم اینجا میکارین آلبالو و این آلو مزاحم نمیشن؟ بگردیم جای دیگه پیدا کنیم. اونم گوگل به کدوم؟ به اون پیده مجنون؟ ها به اون باش. بس که شما بندازم.